جوک بیمزه رو آدم بی پول که تعریف میکنه اصلا فوشش میدن رسما. همون جوک و پول داره میگه یه عده از خنده سینه خیز میرن تو حیاط، شیلنگ آبو میگیرن خودشون. بی پوله میره پیاده روی، میگن بنده خدا نداره تاکسی سوارشه بمیرن. پول داره میره پیاده روی، میگن تناسب اندامشو دیدی؟ بی پوله تو جمع سیگار در میاره، میگن نکش بی فرهنگ. اینجا آدم نشسته، من چرا باید دود سیگار تو رو تنفس کنم؟ پول داره سیگار رو میذاره لبش، 40 تا فندک میزنن، همه میگن بکش بکش، ما هم استشمام میکنیم.